بوم! سلام دوستای خوبم، حالتون خوبه؟ امروز میخوام یه ماشین خیلی باحال آنباکس کنیم، یه دونه BMW. آره میدونم. نگاه کن. دنده هست. میدونم. باز کنیم؟ آره. بیا با آنباکس کنیم. اینا که چسب گردش میدسته. آره دیگه اوکی. اونجا رو باز کنیم؟ باشد. الان من نمیخوام. همینطوری بکشیم بالا. نمیخوام. سکر. اینجا رو باز کن. خب بکش. من نکشم به تو. اونجا رو چیز تو بکش. بکن. بکش دیگه. واو. این که بازه. نگاه کنید. من اینو دارم. نگاه اینجا هم دنده داره. سکر. اینجا آن میشه. نگاه اینطوری آن. من میگم یه پروبلمی دارم. اینجا گو میگه. اینجا چیه؟ یا اهورا. تو میدی. این چیزه. ترمزه. تو اینا تو میدی اینو ماشین رو چیزی در چیکار؟ بیاریم؟ همینجا میدونم دیگه. من میخوام هیچ ماشین کار رو نمیشه. تو ماشین رو داریم. یکی نمیخوای؟ نه. تو میتونی؟ نمیتونم. جون نداری؟ تو گاوی که از منی. دیگه باز شد. خب اینو بده. اینو اونجا. خب دیگه چی داره؟ دیگه باید پاره کنی. نه پاره کنی ماشین رو میشکنی. آها داره. برو قیچی بیار. برو قیچی بیار. اوکی. سایروس بیار. دنیا. قیچی داری؟ اوی. بیا بازش کنه. فکر میکنی باید میفته همینطوری یا باید باز کنه چیزی؟ اهورا میگم جا باید باشه که تستش کنیم. همینجا تست میکنه. رومو نمیره. ریموت کنه. ببین. نباید. خودش میفته. وی ماشین این چیزا رو بده. این هم یاد اون باتری. سکر. من خودم میدم 5 به درایو. 5 تا باز. خودم میدونم. 5 تا اینجا میخوام. اوکی. نگاه همینطوری بازی رو گذاشتیم پشت ما. تمام. پشته. سک. چرا این بره داخل دیگه؟ اینم از ماشین. نگاه کنید چقدر باحاله. آره. میگم درشو باز میکنه یا نه؟ فکر نکنم. نه. نمیدونم. یا اینو الان در بیاریم. خب باید میچسبه. چون که اینا چیز داره از این میرم چیز داره کیا الان 3 تا میخوایم باکتری بده. تا اینجا. یکی دیگه بیا. نگاه به این چی کنیم؟ اینو بذار رو پشت. خب اینم از کنترل چیزه فرمونه. نگاه کنید به اینم این دنده عوض میکنیم.
آره حالا روشن میکنم این چیز روشنش میکنم. این باید روشن اینجا میکنم. واو روشن کنم. ای چرا یک دفعه نیست چسبین شد. اوکی بشوارن کن. روشن کردی؟ روشن کن این اینجا بگیر نگاه کن اینطوری بگیر اینطوری نه اینطوری بگیر اوکی حالا به این چقدر چی باحاله. گاز میده. بعد این چی گاز میده. ای نگاه کنید صدا رو میشنوید؟ حالا من سکر بگیر یک دقیقه برم فکر کنم دنده ها الان چی میکنم؟ این دنده یکه یواشتره اینم دنده دوره اینم پشته ببینیم. اینم اشتوپه این کار به من بده. بیا بزن بیا گو اینجا گو میزنی استاپ گذاشتم بزن یک تا یواشتر باشه بزن. نه بزن اینجا آرام بزن سایروس بده این که چپه گذاشتم این چیه؟ این برن چی؟ ترمزه ریختنه. نه درست نیست نگاه کنید گو باید پارک کنم بذار پارک کنم یواش ضرور یک نمیدونم یک مال پارکه و دو مال گازه. دوست خوبم اگه تا حالا کانالمون رو سابسکرایب نکردید لطفاً سابسکرایب کنید لایک هم یادتون نره تست کنیم بریم بیا بریم نمدار بیاریم الان تو هم ماشین رو بیار چه کار کنم؟ بیا بریم خداحافظ. ماشین پشتته چطوری درست کرد؟ فقط لکه نبید. بکر باید تند باشه و یک جوی لکه کنیم. لکه نه این الان بد بود فکر کنم برنزه. باید این سمت میکدم برنزه فکر کنم. ترمز؟ آره ترمز باید فکر کنم. یادی سه اشته ماشینا؟ نه نمیره خوب خان دنده عقب برم بای بای
سلام. بدی کارم نورانی بکنم. یه کاری حواست باشه نخوری بجا. سلام بیبی. نجات شدش؟ دوستای خوبم، اینم از برنامه امروزمون. تا برنامه بعدی خداحافظ. لایک و سابسکرایب یادتون نره.